اگه دقت کرده باشیم چند بار در مورد مدولاسیون و دمودولاسیون صحبت کردیم که مهمترین وظیفه WTR. وظایف دیگه هم بر دوش WTR هست. یکم در مورد فرآیند مدولاسیون و دمودولاسیون صحبت کنیم. ببینید سیگنال خروجی از بیسبان در مسیر ارسال سیگنال پیامه. این سیگنال دیجیتاله. این سیگنال برای ارسال به فواصل دور و از طریق امواج مناسب نیست. باید به فرم آنالوگ که داره فرکانس و دامنه هست در بیاد. مدولاسیون یعنی سوار کردن اطلاعات دیجیتال خروجی از بیسبان روی یک سیگنال آنالوگ. به این سیگنال میگن سیگنال کریر یا حامل. پس به فرایند سوار کردن سیگنال دیجیتال خروجی از بیسباند روی موج حامل میگن فرایند مدولاسیون و به موج ایجاد شده میگن موج مدوله شده. برعکسش هم هست. موجی که برای گوشی ارسال میشه و وارد گوشی موج مدوله شده هستش که باید سیگنال پیام از سیگنال حامل جدا بشه تا بشه مفهوم صدا و پیام رو دریافت کرد. به فرآیند جدا کردن سیگنال پیام و سیگنال حامل از موج مدوله شده دمودولاسیون میگیم. اگر بخوایم یه مثال بزنیم که مفهوم درک بشه، ببینید اگر یک کاغذ حاوی یه سری نوشته و اطلاعات رو در نظر بگیرید، وقتی میخوایم این کاغذ رو پرتاب کنیم فاصله کمی طی میشه. حالا اگر بیایم و این کاغذ رو دور یک سنگ بپیچیم و حالا سنگ رو پرتاب کنیم، فاصله که طی میشه به مراتب بیشتره. ولی با این حال میدونیم که کاغذ فقط حاوی اطلاعاته و سنگ اطلاعاتی نداره. ولی از سنگ کمک گرفتیم تا کاغذ حاوی اطلاعات رو به فاصله دورتر بفرستیم.